هیچ زنی نمیخواهد که شوهرش بر روی او زن بگیرد و در شناسنامه‌اش مهر طلاق پیدا شود. اما مولوده مادر 4 فرزند از ناحیه جلال‌الدین رومی میگوید بجز از یک مورد وقت ضرورت فراهم کردن حق کار و اقامت و شهروندی یگانه نانآور خانه در روسیه پیش می آید. این مادر 38 ساله میگوید شوهر مهاجرش اخیراً او را متقاعد کرد که بی نکاح با زن روس و دریافت شهروندی دیگر رزق او و فرزندانش را پیدا کردن نمیتواند. مولوده میگوید پس از قصه های شوهرش درباره عذاب و مشقت های مهاجرت رحم بر رشک پیروز آمد و او راضی شد که رسما از شوهرش طلاق بگیرد و راه او را برای ازدواج دوباره در روسیه باز کند. پدر این خاندان از سال 2006 به این جانب به مهاجرت رفته از این راه رزق عائله و فرزندانش را تامین می کند. اما گران شدن نرخ شهادتنامه کار و سخت‌تر شدن شرایط های مهاجرت درآمدهای او را در روسیه ناچیز کرده است. این بار مولوده شوهرش را با شهادتنامه بیکار شدن نکاح به روسیه فرستاد. از یک سو امیدوار است که یگانه نانآور خانه توسط ازدواج موقت شرایطش در روسیه بهتر می شود. اما در یک گوشه دلش این گمان نیز هست که مبادا ازدواج با زن روس طول کشد و او و فرزندانش بی پرستار مانند. اما این تنها مولوده نیست که به خاطر شهروندی روسیه شدن پدر خاندان از بحر رسمیات نکاح و عائله گذشت کرده برای ازدواج شوهرش با خانم دیگر رضایت داده است. بسیار همتاهای او در تاجیکستان این شیوه دردناک را تجربه کردند و شوهرهای خود را داوطلبانه به آغوش زنهای روس می‌فرستند. بنا به اطلاع ریاست ثبت اسناد حالتهای شهروندی وزارت عدلیه روسیه، هر سال در این کشور بیش از 12,000 شهروندان تاجیکستان با شهروندان روسیه ازدواج میکنند. پیش از ازدواج شهروندی تاجیکستان با زن روس، مقامات روسیه از داماد تاجیک میخواهند ثابت کنند که در وطن همسری دیگر ندارد. این سند را در تاجیکستان وزارت عدلیه تامین میکند. هر روز سه‌شنبه و پنجشنبه مهاجران، زنان و خواهران و مادران مهاجران در نزد وزارت جمع میآیند تا معلوماتنامه مرد مجرد بودن را دریافت کنند و مهاجر را به آرزوی شهروندی برسانند. ولی نه در همه مورد ازدواج‌های مهاجران تاجیک در روسیه حساب شده است. اکثریت ارتش بیش از 800,000 مهاجران کره تاجیک در روسیه جوانان سن و سال ازدواج، یعنی از 20 تا 28 ساله هستند و در بسیاری از موردها ازدواج آنها با زنان روس بر پایه محبت با یکدیگر هم صورت میگیرد. انور بقایف، یک ساکن تاجیک تبار روسیه که 14 سال قبل با دختر روس ازدواج کرده صاحب 3 فرزند شده است، میگوید чему устойчивое мнение, что мы уже имеем барой получения гражданства, да, что гражданство России грешам, yoki барой что хона барой прописка, зиндагӣ мекунем, мо замои что местные русоямо мегирем, там не обязательно просто местных россиян, сейчас так, да. Мигрем и фикр мекунам ки вот гражданство мигрант там прописка мекунам yoki мисол хонашро претендовать мекунам, там хе фикро мекунам, ну и немножко усложняет жизнь, так скажем, не нам, а им самим. پالینا زوجه بقایف میگوید نوابسته به فرقیت فرهنگی و مذهبی او و شوهرش در رفاه و همدیگر فهمی به سر میبرند. پالینا از صفتهای مهنت دوستی با وفایی و آرام طبیعتی شوهرش ستایش کرده میگوید به احترام مذهب‌های یکدیگر او به شوهرش قرآن و شوهرش به او انجیل خریداری کرده است. اما شمار مهاجرانی که مثل انور نامزدی دلخواه خود را پیدا کردند انگشت شمارند. مقامات ثبت اسناد حالتهای شهروندی در روسیه میگویند مهاجران با زنهای روس تنها به خاطر دریافت شهروندی ازدواج میکنند و برابر گرفتن شناسنامه آنها را طلاق میدهند. لاریسا نیکنووا، معاون رهبر ریاست ثبت اسناد حالتهای شهروندی ولایت سوردلوس میگوید با دریافت شهروندی روسیه تاجیک تباران زود برای بیکار کردن عقد نکاح عریضه می‌دهند. به گفته او تنها در نیم سال روان آنها از 38 تاجیک تبار برای بیکار کردن عقد نکاح عریضه گرفتند، حالا که پیشتر چنین عریضه ها تنها 1-2 عدد در 5 سال مشاهده می شده است. آخر سال گذشته وکیلان ولایت دیگر روسیه کالوگا طرح قانون را به دومای دولتی پیشنهاد کرده بودند که جزا برای ازدواج دروغین را سخت‌تر می‌کرد. در پی آشکار شدن یک زمره ازدواج‌های تقلبی از سوی دادستانی این ولایت، وکیلان خواستار تا 300,000 جریمه و یا به مدت 3 سال محروم کردن از آزادی نفرانی شده بودند که با شهروندان روسیه ازدواج‌های تقلبی می‌کنند.
اما این طرح هنوز از سوی وکیلان دومه دولتی جانبداری نشده است و در صورت تصدیق شدن ازدواج تقلبی تنها نکاح بیکار می شود و مجازات در پی ندارد. بنابر آمار نفوس شماری آخرین در روسیه در سال 2010 بر ضمن 836,000 مهاجر کره تاجیک 230,000 تاجیک تباران مقیم این کشور شدند.